توقيع. وأما الحوادث الواقعة فارجعوا فيها إلى رواة أحاديثنا فإنهم حجتي عليكم وأنا حجة الله. در حوادث واقعه مراجعه بکنید به رواة احادیث ما، آیا این که اونها حجت من هستن و من حجت خدا هستم. اولا این حدیث از لحاظ سندی ضعیفه فسقط الاستدلال، پس نمیتواند مورد دلالت قرار بگیرد. ثانیا شما میگید که من اینجا یک نفر هستم مدنی دست غیب، اونها با من مخالفن. جان من مدنی دست غیب را اینها را عرض کردم که کو حساب نمیکنم که در برابر اون خم بشم. شما تاریخ علماء شیعه را ببینید، روات احادیث چی کسانی بودن؟ اون زمانی که این حدیث شریف صادر شد، توقیع شریف در عصر غیبت، روات احادیث مثلا نواب اربعه بودن، سعد بن عبدالله قمی بود، مرحوم کلینی بود، امثال اینها بودن. ابن الولید شیخ استاد شیخ صدوق بود. کسی در طول تاریخ علماء شیعه گفته که مرحوم کلینی، شیخ صدوق، اینها ولایتشان ولایت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم